دل خود گرم کنیم و چه زیباست کنار یاران. شعر بهای می عشق از سوگل مشایخی. باید امشب به در میکده بیتوته کنم، بنشینم سر راه. پیر میخانه از اینجا امشب شاید آهسته عبوری بکند. باید از او بخرم درد می کهنه ناب که مرا مست کند تا دل شب. آنقدر گم شوم از هستی خیش تا که در بیشه عشق رخ تو بوته کنم. لحظه ها می گذرد، شب پر از سایه وحشت زده تنهایی، سرفرو کرده به هر کنجی نرم. نور چشمان پر از وحشت من می شکافد شبق این شب را. کم کم از دور کسی پیدا شد. پیر شب آمد و دست طلب و خواهش من گوشه دامن او را بلعید. مرغ شب بر شرر گرم نیازم خندید. پیر گفت طلبت چیست بگو. گفتم ای مرشد میخانه عشق، 2-3 پیمانه مرا مهمان کن. احتیاجم همه مستی است، دلم پرخون است. تو بیا بر دل یک عاشق زار یک نفس احسان کن. پاسخم داد بهای طلبت بسیار است، در ازای 2-3 پیمانه می کهنه ناب که تو را مست کند تا دل شب. چه برایم داری؟ کیسه ای زر دادم، پیر زرهای مرا برگرداند. گفت این مستی و شیدایی و عشق به زر اینجا ندهند ارچه هزاران باشد. گر که عاشق شدی و مست شدن شیوه توست، بایدت دل بکنی، سینه‌ات را بشکاف و دلت را به بهای می میخانه بده. سینه را چاک زدم و دل پرتپش و پرخون را در ازای شبی از عشق تو بیخیش شدن بخشیدم.